اینجا فقط یک خانه نیست. اینجا یک سازمان حمایتی است. حمایت از کودک یتیم ایدز، حمایت از کودک توان‌یاب، حمایت از جسم پاک و روح بی‌آلایشش، حمایت از مادری که حامی سلامت است و چرخ زندگی را با کمک این سازمان میچرخاند، حمایت از کودکی که جابجایی و غرش شب هنگام زمین آشیانه‌اش را لرزاند، که فقط شادی و لبخندش به گوش طبیعت برسد و زلزله هر قدر سخت او را غمگین و خسته نکند، حال چه در آذربایجان و چه در بم. اینجا یک ساختمان نیست، اینجا آشیانه است از مهر، از کمک به هم نوع، از یاری رسانی یک هنرمند به عضو آسیب دیده اجتماعش. او اثری خلق می کند با عشق و همدم لحظه های یتیمی می شود که بغض ایدز و رنج معلولیت را به فریادی از زیبا زیستن تبدیل کند. و اینجا صدایی از مردمان شهرمان را می شنود، صدایی که درد دل اوست و یاری برای سؤالش که چه کند. خط تلفنی که احیا می کند ارزش‌های زندگی را. اینجا انجمن توانیاب برای کودکی است که توان پا، گفتار و جسم خود را باز یابد و توان یافته به آغوش گرم اجتماعش برگردد. و اینجا اتاقکی است زیبا از رنگ و کار دست که اعتماد به وجود کودک توانیاب را برای فردای زیبا پرورش می‌دهد. اینجا خانه است پر از مهر، پر از ایمان، پر از رسالت مددکاری و یاری رساندن به تمام آنهایی که از مایند و دوستشان داریم. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک پیکرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند.